يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان يا دائم الترتيب. سبارين مستدو سبارسولي فاطر آيات نمبر 11 دوشتم سبارة دي فاطر سورة يولسم آيات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير. وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائر وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيها مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته وسار على نهجه إلى يوم الدين، أما بعد. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بالسوء فأشغله بنفسه، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم ولي علينا خيارنا ولا تولي علينا شرارنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. در درس گذشته در اینجا توقف کردیم که الله جل جلاله در این سوره مکی بعض قضایای مهم عقیده را مطرح میکنه، برای انسان ها این را دلیل و پروف پیش میکنه که شما اگر میمرین شما دوباره زنده میشین، شما از این کار انکار نکنید. در آیت نمبر 9 خداوند جل جلاله گفت که الله کسی است که باد و ویند را روان میکنه تا این ویند و باد چی کنه؟ ابر را و ریز را در حرکت میاره. باز بعد از این ابر در یک قسمت میره که اونجا زمین چی میباشه؟ خشک میباشه. توسط از این ابر خداوند آب را پایین میکنه، زمینی که خشک بود میوه نداشت، هیچ چیزی نداشت، توسط از این آب زمین زنده میشه. شما ای انسان هایی که در مکه هستین، شما اگر میمورین و کذالک تخرجون، اینم طور که زمینی که مرده بود آب را روان کردیم زنده شد، به میشه در روز قیامت شما زنده میشین. انکار نکنید در روز قیامت. از خصوصیت های سورت ها و قرآن مکی است که عقیده در مورد ایمان به آخرت را زنده میکنه که شما انکار نکنید. ثمون دمونگ عقیده در آخرت به نسبت به کلک و تین بوزی دست نه چه مور می مسلمان ده مسلمان ده و پلار می مسلمان ده رازه تمور پسی روان شد دست اسلام نکو کریم. باید قرآن کریم مطالعه کمه ده الله تعالی نخی آیتونه شو خواهش ده دیدی آغاز باید نظر نتیر کمه فدی یقین وکمه چه آخرت شده نو ذکر الله تعالی دغه تیگی تا اشاره که پو نهم نمبر آیت که آغا نوستا پو لسم نمبر که الله تعالی دا فرمایی سه کسوک عزت گواری آن گواری نو ده عزت او ده آن آغا خزانه آغا چه سره ده آغا ده الله سره هیچ چا تا بسر نکته که هیچ چا تا هاگه انسان چه تی پیدا کرده هاگه ذات چه تی پیدا کرده هاگه مستحق دیده سید آغای عبادتو که آغا تا سر تیت که نور هیچ چا تا با ده عبادت حق ده سر تیت اولو حق هیچ چا تا نور که یوازنه مستحق ذات آغا سوک ده اللہ تعالی ده عزت ده خدای پلاس کرده. همون دی تکی تا اشاره بکرست عزت چیشی تا وایی؟ عزت دی تا وایی که چی ری تا یو جوزایی که گناه وینی نو ات نوازه دی تا عزت وایی. عزت دی تا ناوی است کلام کاریوی که غر قد بو کرد یار عزت با عزت سایی دی تا عزت ناوی چی ری تا چی گناه
چیر زناره وکار می آلت زن مورد زن اوچت کار دیت ازت باید نو کسوک ازت واری نو ده اللہ تعالی تقاضا و که ده اللہ تعالی نواری زکر ده ازت خزانه ده هغا پلاس که ده نو پدی آیت کسی یو لسم نمبر آیت ده دلت اللہ تعالی انسان تا وای سگوره تا زن تا وگوره تا ده تشی نپیدای تا ایت چه نوی ده تاسی اولانه پلاس هغا آدم علیه السلام ده آقا من در چیشی نا پیدا که آقا در خواب نا پیدا که خطون نا پیدا سه آدم علیه السلام پیدا شو و بسی آقا جوڑا یا خزه پیدا شو نو دوار سر واده و یوزای شو نو بیاوروز تا چیشی سو انسانان زیاد شو نو اولانه انسان در خطون نا پیدا ده بیا نور در مگوتا سو بیا من در چیشی نا پیدا شو نو در سپر نا پیدا منین پیدا شد نو اللہ تعالی انسان تاوی تا زن تا وگو رسته در چیشی نپیدای نو من کولی شو ستا پیر تراجونده گو تس خور شوی گو رسته هیچ چی نوی کنه تا خواستن نوی پا دنیا کی نو تا چی یو مدت یا وقت جوان که بیامری اردو که خواهر کیگی نو چه شایده؟ اول تر سنون تا پیدا کلی خوانده و سی دا قدرت من سرشده سی تا بیا رجونده نو تا سی بسی مکوی سی دا قیامت نمنکر شایده غلط خبر والله خلقكم من تراب الله جل جلاله پیدا کرد شما را اصل شما را پیدا کرد پدر شما را از چی پیدا کرد؟ من تراب از خاک ثم من نطفه باز بود از او اولادهایشان از چی پیدا شد؟ از نطفه، از سپر و از منی پیدا شد ثم جعلكم ازواجا بعد از او الله جل جلاله شما را جوره جوره پیر پیدا کرد شما را گردانید و ما تحمل من انثى ولا تضع الا بعلمه هیچ زندجان مؤنس و فیمیل باردار نمیشه و حمل خود را وضع نمی کنه مگر به علم خداوند جل جلاله وقتی که در شکم مادر جنین یا طفل پیدا میشه از روز اول ای خداوند با خبر است که بچه است، دختر است، چقدر زندگی میکنه این کل مسائلش خداوند از روز اول با خبر است و این تنها به انسان منحصر نیست هر چیزی که انثا یا مؤنث است اگه او پرنده است، اگه او ماهی است، اگه او چارپای است اگر هر چیزی هست وقتی که فیمیل و یا مؤنث در شکمش چیزی پیدا میشه خداوند از او خبر است وقتی که از شکم میبراید از او هم خداوند با خبر است خداوند علمش زیاد است این دلیلی عزیز که قرآن یک کتاب برحق است از قصه های ساختگی گپ نمیزنم از فکت از حقائق گپ میزنم بنان ای مشرکین مکه ای غیر مؤمنین شما داری فکر کنید و ببینید که مسائل بسیار سابق 1400 یا 500 سال قبل این مسائل خداوند جل جلاله مطرح کرد و ما یعمر من معمر عمر یک انسان دراز و طولانی نمیشه ولا ينقص من عمره ولا عمر یک انسان کم میشه یک انسان به سن پختگی و زیادی نمیرسه و یک انسان در جوانی نمیمره الا فی کتاب مگر ای در لوح محفوظ نوشته است
وقتی که یک انسان به سن زیاد میرسه یا در جوانی یا در طفولیت میمره، این خداوند قبلا سابق این در لوح محفوظ چی کرده؟ نوشته کرده. این ذلك على الله يسير. این که یک انسان به خداوند عمرش زیاد میسازه، یکی عمرش کم میسازه، این بالای خداوند یسیر آسان است. این به او ارتباط داره و از او کسی پرسان کرده نمیتونه چرا یک انسان در جوانی میمورد و چرا یک انسان در پیری میمورد. در این آیت الله جل جلاله صفت مؤمن را بیان میکنه، مؤمن و غیر مؤمن. انسانی که مؤمن است خداوند جل جلاله او را به مثل یک آب شیرین تشبیه میکنه و کسی که مؤمن نیست، مسلمان نیست، او را به یک آب نمکی بسیار تلخ که او را بخوری و رودای در تکلیف بسازه، او را به او شکل تشبیه میکنه، میگه به او قسم است. و ما یستوی البحران، برابر نیست دو بحر. کدام دو تا بحر؟ هذا عذب، یکی از این دو تا بحر که از عذب شیرین است و فرات خوشگوار است، مزدار است. چه قسم مزدار است؟ سائق شرابو، به لذت و به خوشی و به مزه از گلو پایین میره به طرف پایین. سائق شرابو، وقتی که از دهن به گلون میره و پایین میره، از او انسان لذت میبره. یک قسم آب به این شکل است. و هادا و یکی دیگه از این که است، از این بحرا آب شه قسم است؟ ملحان، آب نمکی است. اجاجان بسیار نمکی است که می سوزاند. گلون و میده را چی میکنه؟ می سوزاند. مؤمن و مسلمان مثل دریای شیرین وارست و غیر مؤمن مثل اون نمود دریایی که گلون و روده را از تکلیف میته و از بین میبره، به اون شکل است. و من کل، از هر کدام از دریای شیرین و دریای نمکی، تأکلون لحما طریا، شما میخورین گوشت تازه، مایی میخورین. خداوند در بین از اینها چی کرده؟ مایی پیدا کرده. و تستخرجون، و شما میکشین حلیتا، امو زینت، چیزهای زینتی از قبیل مروارید، لؤلؤ و مرجان و سنگهای قیمتی. تستخرجون، میکشین حلیتا زینت، کدام زینت؟ تلبسونها، کور شما میپوشید. بعض سنگهای قیمتی دیدین کسی در انگشت خود بسته میکنه، کسی در گردن خود میندازه. شما این از کجا میگیرین؟ از این بحرها شما میگیرین. و ترى الفلك، و تو میبینی ای انسان، الفلك کشتی را، کشتی را میبینی که فیه در بحر، مواخر، مواخر که میشگافت. چی میکنه؟ کشتی تو پاره میکنه، آب را هم تو روان است. مواخر لتبتغوا، تا که شما بخواهین و طلب کنین و بگیرین، من فضله، از فضل و مهربانی الله جل جلاله، و لعلكم تشکرون، و تا که شما چی کنین؟ شکر الله جل جلاله را شما ادا کنین. الله تعالی خپل ذات که آغا محمود ده، ده آغا صفت تیار شوید که ته الحمد لله وای، خپل ځان ته ګټه رسي، الله تعالی ته ګټه نه رسي. هغه په خپل ذات کې څه شی ده؟ د هغه صفت به چا ای یشا، که چیرې الله تعالی وغواړي، یذهبکم، تاسې له منځه وړي، تاسې لرې کوي.
کچی را هو وای ویاتی او راوری بخلق نوی مخلوقات جدید نوی کاغا او والی تاس لرگی تاس لمنز بیای بل خلق را پیدا کی و ما ذالک اللہ بی عزیز او دو کار پا لطلا و نسخت ندا اگه تاسا پدی بل آیات که اللہ تعالی سمی ربانی که ایسی فرمایی سوالا تزیرو وزیرتون وزر اخرى ولا تزیرو اخستل اینشی پشاکا ول اینشی وزیرتون حسو وزر اخرى گناه ده بلسری تاسی پدی بندزان که پوی که گوان هر صبح تخبل زن مسئول ده او ریسپانسیبل نه ده قیامت پرس زوی در تا گتر رسولی شی نه لور نه مور نه پلا کچا تا وایسی ده ده ما گناهون دیر زیاد دیدار لیک گناه را نواخن اغاوی تخبل کار بده نه مور دلتا گتر رسولشی، نه زوی، نه پلار هیتو سو، ولا تزیرو پشاکاولی نشی، اخستای نشی وزیرتون هیت نفس، هیت انسان وزر اخرى دبل جاپناو وزیرتون دلتا یو کلمه محذوف ده سی نفس وزیرتون، نفس مؤنث كلمه ده هيت نفس هيت انسان دبل چا گناه شخص نو دلتا که انسان لگ غنده ویخشی نو دلتا با زان سر چشی که زان سر حساب کی تا ما سمرا فکرون کلی او سمرا بطر نو دا خبر از اللہ تعالی وایی دتا گناه هیچ سوک نشی هسته نو تلتا باید چی وکی؟ خبر اغا گناه تا متوجه بسی تو بمانه گناه و نشی زکر سی داغ بار داغ وزن یا ویت مانه بل سوک نشی هسته نو تلتا چی؟ اغا عاقل، اغا کلیور انسان دلتا بیا متوجه کی گسه؟ دلتا باید چی وکم؟ متوجه بسی شفاعت حق است او باز طبیعی است شفاعت در جای خود حق است انواع شفاعت معروف است شفاعت عظما که کلانترین شفاعت از رسول الله صلی الله علیه وسلم است و بعض انواع دیگه شفاعت از شهید و از حافظ قرآن و از غیره و غیره اونها باب شفاعت است ولی گذشته از شفاعت بدون شفاعت کسی گناه کسی را آماده نیست که بگیره خودش در غم خود در گناه خود مصروف است ای از روز قیامت گفت میزنیم فعلا فکر که دنیا خلاص شده روز حساب است آل طبیعی است اگر تو صدقه رو میکنی و یا دعا میکنی یا این ثوابا برش میرسه اگر دعا میکنی که گناهش خداوند ببخشه دیگه میبخشه خداوند گناهش خوی ما از روز قیامت صحبت میکنیم که وقتی عمل از بین رفته در این مسئله اونم جواب آسانش که آدم صحیح گرفتر بتانه در این دو نظر است دیگه به او خاطر یک تعداد از علما میگه که میرسن اگر تو نماز بخوانی ثوابش یا تلاوت کنی ثوابش میرسه برش
و یک تعداد دیگه ظلما میگه نه. فقط رای بهتر چیست که دعا بکن به خدا گناهش رو ببخشه. یکی که ثوابش میرسه این چیزی دلیل ما نداره. دیگه این مسئله است که از دو نظر از داریم مورد. هر کدامش از خود یک دلیل دارم. یک دلیل دارم که کسایی که میگه که میرسه او میگه که دلیلی نیست که نمیرسه. چیزی نیست که نمیرسه. بنابراین یک خیر است، یک عمل صالح است که میرسه به شما. این تو چیز نیست که نمیرسه. و اونا کسایی که در جانب مقابل است اونا میگه که این تو چیزی در حدیث نامده که تو بگویی که مثلا این تو میشه. که پیغمبر صلی الله علیه و آله کرده باشه که ایره بره پدر خود کرده باشه یا بره مادر خود کرده باشه. یا مثلا با کسی که شهید شده باشه یا یک کسایی که مستحق بوده باشه این تو چیزی نامده. خو از جاهای مختلف از علما استنباط میکنن که او دلیلش بیاد من نیست که خو از جاهای دور استنباط میکنن که وقتی که تو عمل صالح را به کسی هدیه میکنی میرسه ثوابش برش. دیگه بنابراین ده این چیز است، دو رای است، دو نظر است و کدام اشکال وجود نداره. اگر کسی ثواب تلاوت خود را، ثواب ختم خود را، ثواب عمره خود را به یکی از کسا می سپاره او میشه که ثوابش برش برسه. دیگه در اینجا کدام حرج نیست. در اینجا ما موضوع از این قرار است که گفتیم که گناه کسی را کسی نمیگیره. یا آیات را متوجه شدیم که و ان تدعو مثقلتون، اگر بخواهد یک کسی که گرنگ است و گناه گرنگ است، یک نفسی که گرنگ شده به گناه، یکی از دوستای خود را میگه که یک کمک از گناه ما را بیاره. و ان تدعو، اگر بخواهد مسقلتون، یک نفسی که به گناه گرنگ شده، یک کسی را دعوت میکنه که الی حملها، که یک کمک از گناه ما را تو پشت کن، یک کمک گناه ما را تو بیار. صحیح است؟ خداوند میگه که لا یحمل منه، گرفته نمیشه شیئن شیئن هیچ چیز. در اوج روزی است که هر کس به ثواب ضرورت داره، درست؟ هر کس همی کوشش داره که یک دفعه از دوزخ نجات پیدا کنه. من چه رقم یک دفعه داخل جنت شد؟ و شاید کسی نبیه که بیا ثواب داره بگیر. باز خودش میترسه که ترازوی ما از سلوب نشه. کلگی دمی کوشش است. دمی کوشش است که من چه رقم داخل جنت شد و چه رقم از دوزخ نجات پیدا کنه. یوم یا خیر روز مرا خود من نخیه. بنا شاید تو آدم کمتر اگر پیدا شد که بکنه اگر ثواب برای تو بگی یک دفعه که تو بسار دوست داشته کسی به من. الله عالم. خود در اینجا آیت از این صحبت میکنه که لا یحملو، گرفته نمیشه منه، از این انسان یا از این حملش، از این گناه شیئون هیچ چیزی، هیچ چیزی گرفته نمیشه. که گناه مره، کمه که گناه مره بگی نمیشه. ولو که نزا قربا، ولو که قریب و دوستش باشه، پدرش باشه، بچهش باشه، دخترش باشه، خیشش باشه، نمیشه باشه. این نمتون دیرو بدون شک و فقط تو ای پیغمبر تنذر تو میترسانی و وارننگ میتی کیرن الذین یخشون ربهم، کسایی که میترسن از پروردگارشان بالغیب در حالت غیب.
کسایی که خداوند را ندیدن، کسایی که جنت را ندیدن، دوزخ را ندیدن، مؤمن هستن. تو اونها را میترسن، اونها اهل ایمان هستن، اونها میترسن. و اقام الصلاة و نماز را برپا میکنن، نماز میخوانن به اون طریقه درستش. و من تزکا، هر کسی که خود را پاک ساخت، فانما يتزكى لنفسه، یقینا خود را پاک میکنه، برای خود پاک میکنه، برای کس دیگه پاک نمیکنه. اگر یک انسان خود را از بعضی امراض، از بعضی گناه‌ها و چرک گناه‌ها پاک میکنه، کدام گناه‌ها؟ از ریا، از شو آف، از کبر، از دروغ، از مکر، از نفاق. اگر کسی از این چیزها خود را پاک میکنه، او فایدهش بر خودش میرسه. و اگر کسی در خود صفت صدق و راستی را پیدا میکنه، و اگر کسی در کار خود اخلاص و سنسیر است و آدم متواضع است و بنده ها را به کار خوب نصیحت میکنه و در دل خود کینه و حقد در برابر مردم نمیگیره، کسی که این صفات خوب را در خود پیدا میکنه، فایدهش برای خودش میرسه. کسی که خود را تزکیه میکنه، خود را از گناه پاک میکنه، فایدهش برای خودش میرسه، برای کسی دیگه نمیرسه. ما کوشش کنیم که این صفات خوب را در خود چی کنیم؟ ما پیدا کنیم. و من تزکا، هر کسی که خود را پاک ساخت از گناه ها، فانما یتزکی لنفسه، در حقیقت این خود را اگر پاک میکنه، برای خود پاک میکنه. و الی الله المصیر، به طرف خداوند بازگشت است. ریتر به طرف الله جل جلاله است. وقتی که ما به طرف خداوند میگردیم و ریتر داریم، ما باید چی کنیم؟ ما متوجه باشیم. ما شما که در اینجا زندگی میکنیم، در این کشور، در اروپا و غیره، مسئولیت داریم که هر گپ خود را، هر حرکت خود را بسیار سنجیده بگویم، سنجیده کنیم. به خاطر که ما مسنجرها و سفیرهای اسلام هستیم در این کشور. در اینجا پیغمبر نمیاد. ما باید بسیار بیدار باشیم، بسیار هوشیار باشیم. این یک امتحان است و اگر ما در اینجا قدم خود را درست میمونیم، چشم خود را کنترل میکنیم، زبان خود را کنترل میکنیم، خداوند برای ما ثواب بسیار زیاد میده. ما به طرف خداوند بر میگردیم. فایده از دیگر چی است؟ اینا رو تو متوجه باشه که عمل صالح تو باید زیاد باشه. برای آخرت زندگی کن، برای آخرت درس بخوان، برای آخرت کسب روزی کن. در این آیت خداوند جل جلاله فرق بین مسلمان و غیر مسلمان، فرق بین مؤمن و غیر مؤمن را بیان می کنه. میگه الله جل جلاله در اینجا در این آیت چی میگه؟ میگه مؤمن مثل چی است؟ مثل آدمی که میبینه، بینا است. و آدمی که مسلمان نیست، مثل کور است. ببینید ترجمه میکنم، باز خود به خود پیدا میشه. و ما یستوی الاعمى والبصیر، برابر نیست آدمی که کور است و آدمی که بینا است. هر دو از این برابر نیست. دل مسلمان به چی روشن است؟ به قرآن، به ایمان روشن است. و کسی که مؤمن نیست و دل از او کور است، شاید چشمش ببینه. ولا الظلمات ولا النور، برابر نیست تاریکی ها، برابر نده تیاره، سودان تیاره. و النور او یوم، گور است دقیق تیاره، الله تعالی سودانی را وسته.
دغه تیاره څو ځانې کېدای شي او نور یو ده هغه دا سمه لار چې ده دا یو لار ده غلط لارونه ډېر نو مسلمان چې ده هغه نور ده او غیر مسلمان هغه تیاره غوندې ده غیر مسلمان مسکه تاریکي وایي ولغ ظل وبرابر سایه یک سایه که انسان چی میکنه در اونجا آرام میگیره راحت میکنه این سایه برابر نیست ولل حرور و نه او حرارت گرمی سخت آفتاب که آدم را به تکلیف بسازه مسلمان مثل اونمو سایه است که انسان راحت میشه و غیر مسلمان مثل اونمو مهتاب یا روشنی حرارت سوزنده آفتاب است هر دو از این برابر نیست و ما یستوی الاحیا برابر نیست مرده ها ولا الاموات ببخشید و ما یستوی و برابر نیست الاحیا و زنده ها ولا الاموات و نه مرده ها مسلمان ها مؤمن ها مثل زنده است و غیر مؤمنین غیر مسلمان ها مثل مرده است کسایی که در قبر هستن کسایی که مردن خداوند در پسانتر میگه که اونها تو بر از اونها شنوانده نمیتنی کسی که مرده او چی هسته؟ او کسی که مرده او نمیتنه که عمل صالح کنه ولو که قرآن را بشنوه در قبر کسی که در مرده است او عمل صالح کرده نمیتونه خداوند در این آیت کسی که مؤمن نیست او را مثل مرده که در قبر است میگه مثل از او آرسته او هم عمل کرده نمیتونه و ای هم استفاده نمیتونه و ما یستوی الاحیاء و برابر نیست زنده ها ولا الاموات ولا مرده ها ان الله یسمع من یشاء الله جل جلاله یقینا یسمع میشنواند الله تعالی اوروی من یشاء هغه څوک چې وغواړي سرقم اورول هغه بیا استفاده کوي ګټه ترې اخلي که چیرې الله تعالی وغواړي نو یو انسان ته د دې چانس ورکوي د دې هغه ورکوي چې هغه سم استفاده وکړي سم ایمان راوړي وما انت بمسمع تو نمیتونی ای پیغمبر که بشنوانی من کسی که فی القبور کسی که در قبر هاست کسایی که مرده است ای پیغمبر تو رو شنوانده نمیتونی این کسایی که ایمان نمیره در روی زمین میگردن این انسانهایی که ایمان نمیره این ها مثل مرده هستن هیچ استفاده نمی کنن ای پیغمبر اگر تو سر از اینها قرآن رو تلاوت کنی دعوت کنی یا نکنی این ها ایمان نه این مثل مرده ها هست قلبش مرده در این آیت ها خداوند جل جلاله این را بیان کرد که مسلمان مثل یک آدم بینا است یک نور است مثل یک سایه است و زنده است این صفت مؤمن و مسلمان است و کسی که مسلمان نیست سوکت مسلمان نده اگر رون ده اگر مرده اگر لکه تیاره بندی روان سوکت مسلمان نده صفتونه چه نیوی بیان فرمده بشکه سنسان باید دمسی او سیگی مکی آیت که بیالا تلا یو شنیت اشاره که ای سه کم آیت که ده دقا دو دیرشم آیت که که دلتا او رسیده بیالا دقا تیگی تا یو اشاره ده سالا تلا سو آیت
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا. بدون شك ما ترى روان كردي ما يبيغنبال بحق بشيرا مردم را خبر خوش ميتي بجنت. هر کسی که آدم خوب بود به جنت میره تو این خبر را به مردم میتی و نذیرن و مردم را میترسانی و از عذاب میترسانی. و این من امت هیچ امت نگذشته الا خلا مگر اینکه تیر شده فیها در امت نذیر یک آدمی که اونها را از عذاب خدا ترسانده. در هر امت یک پیغمبر، یک نبی، یک رسول تیر شده. به استثناء یک چیزی هست که در بین عیسی علیه السلام و در بین پیغمبر صلی الله علیه وسلم کی را چی میگن؟ این را مدت فترت میگن که در اینجا پیغمبر نبوده. بعد از عیسی علیه السلام و تا بعثت رسول الله صلی الله علیه وسلم این مدت بوده که فترت بوده. کسایی که در اینجا زنده شدن و مردن اینا را علمشه به خداوند میسپاریم که اونها عمر کردن، زندگی کردن، پس مردن، پیغمبر وجود نداشت، آیا به جنت میره یا به دوزخ میره. این ما به این عقیده داریم که خداوند عادل است، ظلم نمی کنه. این یک مدت هست در غیر از او. از این گذشته دیگه برای هر امت، برای هر قوم خداوند یک پیغمبر روان کرد. در آیت دیگه الله جل جلاله بر پیغمبر خود تسلی میده، برش میگه که اگر به تو ایمان نمیره تو غمگین نشو. دیگه پیغمبرها مردم برش ایمان ناوردن، دیگه تو تشویش نکن، تو کار دعوتت پیش بود. و ای یکذبوک که چیری تا دروغجن و بولی او بتابند ایمان را نوری ای پیغمبره فقط کذب الذین من قبلهم نددوین مخی نور کسان و هم اوی ایمان نور آوری قبل من قبل هم دوین مخی ده مکی ده خلقون مخی نور قومون هم به پیغمبرانو باند ایمان نور آوری نو تا سمکوا نو تا غمدن مکی گای پیغمبر. جاعت هم رسول هم ده اوی رسولان پیغمبران راغل بالبینات پر معجزات و سر خکار معجزی او میراکلز الله تعالی پیغمبران تو ورکم و به زبور او هاگا صحیفی او شیطونه در زبور اغا صحیفی توایی سغرد کتاب نده لکه قرآن هنده لکه که دیشی سور صفحه و سیگی نو الله تعالی اغا زبور اغا شیطونه هم پیغمبران تو ورکنیو و به کتاب المنیر او پخکارا کتاب سر قرآن کتاب، تورات، انجیل، زبور، قرآن الله تعالی پیغمبرانو تا هم معجزی، هم زبور او هم دارن که داغ کتابو نور کرد. نو دا چی ایمان نراونی دا خبال ملامت دا. نو الله تعالی باید داغ شاید من گوه ورتوار که، چانس هم ورتوار که، محلت هم ورتوار که نو دوی ایمان را نول ثم اخذت الذین کفر ما کو عذاب سر ونی ول حقا کسان سی کافران اگوی حلاک فکیف کان نکیر زما عقوبت زما جزا او پنشمن سرقم پس او گوه سوک سی ایمان نرولی زاغت سخت جزا ألم ترى أن الله أنزل من السماء ماء آية نديدي أي پیغمبر كي الله جل جلاله روان كان از آسمان آب از ابر آب روان كان فأخرجنا به كشيد توسط آب ثمرات ميوها مختلفا ألوانها كي مختلف است رنگهایش ميوها رنگهای قسم قسم گوناگون رنگها داره. به می شکل که میوه ها مختلف است، به می شکل کوه ها رنگ های مختلف داره. مردم رنگ های مختلف داره،
حیوانات رنگ های مختلف دارن، پرنده ها رنگ های مختلف دارن. این رنگ ها را کی پیدا کرده میتونه؟ این قدرت را کی داره؟ خداوند جل جلاله میگه کوه ها را ببین، کوه تاسی غرون را تو بورید مختلف رنگونه لری، سپکی سپین دی، بیا سپین کم قسم قسم دی، سپکی سر دی، اگه سروال بیا فرقی دی، زین سروال دیر دی، زین سروال بیا کند دی، او زین پکی تور دی. نو میوی انسانان و غرون حیوانات داخل طول چند الله تعالی مختلف رنگونه بکی پیدا کردی. ومن الجبال دغروننا جدد بيض. دغروننا جدد لاري بكيد بيض سبين. در کوها بعضش راهای سفید داره. کوه ببینی که در بینش یک طبقهش اتر، اگر کوه است یک طبقهش سفید است. کنه که چی دیتر در غربی در تاسی ورده او گوری صداقه سی و لال یا خد داقه سی و تلی ده پاس یو رنگ ده لان بل رنگ ده منسکی داقه سی و سپین خد یا سپین لال و تلی ده طول تیگه ده مختلف قسم رنگونه بکیدیم. و من الجبال پو او ده غرونو نه سرخم خونه جدادون سه لاری بکیدی، کرخی بکیدی ده غزی بیدون سپید و حمرون او سرا سپینوال مختلف دی او سروان مختلف مختلف الوانو ها نو پا غرونو کم قسم قسم رنگونه دی، زینی پا کداستی زینی پا غزی. و غرابیب و غرابیب هم دارنگا اغا غرونه کنه سود چه اغا چشه دی طور دی پا غرونه که زینی بکی اغا دیر طور دی. نو غرابیب هم غرونه تا واید سود طور کوهای سیاه. و من الناس از بین مردم و دواب و چارپای ها والانهام والدواب چیزهایی که جنبنده است و حرکت میکنن، والانهام و شتر گاو گوسفند و گوساله و اینها مختلف الوان و رنگاشون مختلف است. کذالک همچنین ای مردم شما چی کنید؟ این آیت ها این نشانه های قدرت خداوند ببینید و شما ایمان دارید. انما یخشى الله فقط میترسه از الله جل جلاله من عباده بنده هایش کی میترسه؟ العلماء کسایی که عالم است. کسایی که عالم است در مورد الله جل جلاله شناخت داره و معرفت داره، کسایی که در مسائل شرعی عالم است اونها از خداوند زیادتر میترسن. دیدت من مقدس متوجیم؟ تو چی یو شای اونه پیشنی تو با آغان سرخم ودر شید آغا یا با آغا بدتا سنگ خوخشی یو شای تو نپیشنی آغازتان خواهی گه اونه تا یری زکر ساقه نمیجنه. نو پا کم اندازه سی دیتا علم دیتا نالج دی اللہ تعالی پا حق را زیادی گی نو اموغم رسرای آغاز را مینه پیدا گی، اموغم رسرای بی اللہ تعالی دی عذاب نداری گی. هر قدری که علم انسان در علم و شناخت انسان در مورد خداوند زیاد شوند، اما قدر انسان باز از خداوند میترسه، اما قدر دوستی و محبتش با خداوند جل جلاله چی میشه؟ زیاد میشه. و در این آیت خداوند فضیلت علم را بیان میکنه.
کسی که علم داره او را خداوند دوست داره. علمی که او در علم خود مخلص باشه، در علمی که در اونجا عمل کنه، او عالم را خداوند دوست داره. ما اطور نکنیم که علم را فقط برای علما و برای مولوی صاحبا کنیم. این قرآن کریم بر هر انسان آمده. قسمی که ذاکر نایک دکتر است، طبیب است، ولی یک عالم کلام است. خداوند در علمش، در عمرش برکت برده که چقدر خدمت میکنه به مردم. مردم کسی نمیگه که مولوی صاحب ذاکر نایک یا قاری ذاکر نایک، کسی نمیگه. دکتر ذاکر نایک. در این آیت خداوند فضیلت علم را بیان میکنه. او چی کرده؟ او همت کرده، غیرت کرده، زحمت کشیده، این امید هدف زندگی خود قرار داد. در پالوی طب خود ببینید که مثل علمای سابقه، امام رازی رحمت الله علیه یا غیر از اون، مثلا امام ابن القیم رحمت الله علیه، در مورد طب بعض مسائل طبی رو نوشته می‌کنه. هم در بین طب و هم در بین علم شرعی مسائل را بیان میکنه. بنا ما نکنیم که علم را فقط بگذاره کمش که خب علما هستند که ما چی کنیم، این کار خوب نیست. ان الله عزیز، یقینا الله جل جلاله غالب است، قوی است، و غفور، خداوند بخشاینده است، میبخشد، بسیار میبخشد. که چند سر غلطی کی الله خواهد توبه کی نو الله تعالی گوره سر غفور به دیمان سر دیر بخون کن کنا نو چه هر سمرا غد کار شوی بیت الله تعالی ترو جوک اگه پیگیز اگه دتا خالق ده اگه دتا کریتر ده اگه پتا بانده خبر ده تا ضعیفی تا سستی کل سه خبر غلط کیگی نو چشه او که پیرت او کرسه زن برابر که زن جور کن. اِنَّ الَّذِينَ يَتْلُونَ كِتَابَ اللَّهِ، یقینا کسانی که تلاوت میکنن کتاب الله جل جلاله و قرآن کریم نه. در اینجا خداوند صفت تجارت را میکنن، تجارتی که کامیاب است، این تجارت حقیقی است. این الذين یقینا کسانی که تلاوت میکنن قرآن را از طرف شب، از طرف روز و در بینش فکر میکنن. او ورقهای قرآن کریم امید است که ما تدبیر کنیم در خانه خود. ما با ما یه تقسیم میکنیم، کلان خانه مسئولیت داره که اول خودش هیچ روز بدون تلاوت تیر نشود و خورده را هم به یادت بده. و اقام الصلاة، و کسانی که نماز خواندن نماز را برپا کردن، و انفقو و مصرف کردن، مما رزقناهم، چیزی که ما برشان رزق دادیم، سرن به پت و پنهان و علانیتا و اشکار. کسانی که قرآن تلاوت میکنند، دوامدار نماز میخوانند در وقتش با خشوع و خضوع، و از مال خود مصرف میکنند، یرجون تجارتا، اینها امید دارند، اینها هوب دارند، یک تجارت، اینها با خداوند یک تجارت و یک بزنس میکنند. و این تجارت که از لن تبور، این تجارت هیچ وقت ناکام نمیشه، این تجارت هیچ وقت نابود نمیشه و از بین نمیره، این تجارت کامیاب است. لن هرگز، هیچ وقت، تبور هیچ وقتی هلاک نمیشه، هیچ وقتی نابود نمیشه، این تجارت کامیاب است. لی وفی هم تا که خداوند اینها را پوره بده، سالت الله پورا ورکی اجور هم دوی ویجیزونه،
ګوره کته موږ په خپل ټیم وکي تلاوت وکي زکات وکي بلو دا نو په حقیقت کې ته د الله تعالی سره یو کانټراکټ کې نو الله وستا اجر ستا ویجز پورا درکړي داسې هغه درنه کم ویزیدهم او الله تعالی به زیات کړي دې خلکو ته من فضلې د خپل مهربانۍ نه انه بیا هم فرمایي چې بدون د شکه الله تعالی سره غفور ډېر بخښونکی او شکور الله تعالی شکر شکر کوي څوک چې د الله تعالی طاعت کوي د الله تعالی عبادت کوي الله تعالی د هغه نه شکرانه ادا کوي هغه پریز کوي څوک چې تلاوت کوي طاعت او عبادت کوي نو الله تعالی د هغه نه څه شي شاکر ده تشکری کی دا غا پوچی باندې د طاعت او عبادت په مقابل کې چې ورته ثواب او جنت ورته وي والذي اوحينا اليك من الكتاب الله تعالی هغه ذات ده اوحينا سه مم ولېګل مم تا ته وحي وکړل الیک ای پیغمبره من الكتاب دي قرآن هو الحق دا قرآن سيدا حق قرآن جي شيدا حق دا أو توكي نالا قرآن دي دي پارناس آغا تاكي إخي دي دي پارناس زوتة شيكي برابات آغا حق مصدقا نو دغه کتاب سره دا تصدیقی هغه بل کتابونه ستیر شوی دی تورات انجیل زبور دا قران وای چې هغه ټول صحیح کتاب دی مصدقا تصدیق میکنه و میگه که راست گفته تورات راست گفته انجیل راست گفته و زبور راست گفته مصدقا تصدیق میکنه لما بر چیزی که بین یدیه پیش از او است ان الله بعباده یقینا الله جل جلاله با بنده های خود در مورد بنده های خود لخبیر با خبر است و بصیر بصیر بینا است میبیند خداوند هم ما را میبیند و هم با خبر است ملائکه را وظیفه داده کرام الکاتبین در شانه راست و در شانه چپ هر چیز را نوشته میکنه و ثبت و ریکارد میکنه بنان وقتی که حالت به این شکل است ما چی میکنیم؟ این دعا را میکنیم که الله جل جلاله به ما توفیق بده که ایمان درست به خود پیدا کنیم ای تا ای دعا را میکنیم که الله جل جلاله به ما توفیق کلمه توفیق بسیار مهم است وقتی که توفیق و کمک خدا نباشه ما در روز عمل صالح بسیار مشکل است دعا میکنیم که الله جل جلاله به ما توفیق بده که صاحب ایمان کامل شویم و صاحب عمل صالح شویم الله جل جلاله به ما علم قرآن عظیم شان نصیب بگردانه وتوفيق عمل صالح متى سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان